تو این ویدیو بچه قراره در مورد ترند لاین ها صحبت کنیم. ترند لاین ها بهتون کمک میکنه که یک روندی رو بر اساس میزان ضریب همبستگی که وجود داره توی یک بازه زمانی مشاهده کنید و بتونید خیلی دقیق تر واسه یه مبحث پیش بینی یا روند آینده برنامه ریزی کنید. خب بخش کلی گزارش‌هایی که ما میدیم مربوط به این میشه که ما یک روند یا روی تاریخ داریم مشاهده میکنیم و میخوایم بدونیم این روند صعودیه یا نزولیه. توی دیتا هایی که وجود داره این کاملا مشهوده. شما میتونید از ترند لاین استفاده کنید که خودش مشخصه های مختلفی داره که شما هر کدوم از اونها رو من براتون توضیح میدم که کجا میتونید استفاده کنید. یه توضیح مختصر میدم که استفاده کردنش خیلی راحته و شما میتونید خیلی راحت استفاده کنید. بریم با هم دیگه توی نرم افزار این ترند لاین ها رو با هم دیگه ببینیم چجوری میشه استفاده کنیم و در موردشون یه توضیحاتی بدیم. یه اوردر دیت ما حتما نیاز داریم چون قراره در مورد روند صحبت کنیم. ماه رو به صورت پیوسته قرار میدیم. بسیار عالی. میام از تب آنالیتیک و ترند لاین. وقتی میخواید رو صفحه قرار بدید ببینید کاملا دونه بدونه براتون مشخصه. خب لینیر برای مبحث رابطه های خطی و مستقیم و خیلی ساده است، یعنی رابطه‌هایی که زیاد تغییرات و پیچیدگی نداره. لوگاریتمی ها داده هایی که نرخ تغییر اونها توش داره کاهش پیدا میکنه از لوگاریتمی استفاده میکنیم. اکسپننشال کارش چیه؟ اکسپننشال ها برای داده هایی که سریع رشد یا کاهش میکنن، یعنی یک پیک بالا پایین شدیدی دارن. حالت پولینومینال هم برای روابطی که خیلی پیچیده تره، یعنی اینجا شما یک رابطه داری که یا سریع کاهش پیدا میکنه یا خیلی سریع داره افزایش پیدا میکنه. اون کاهش و افزایش اون حرکت شارپی که داره. پولینومینال ها اینجوری نیستن. پولینومینال ها روابط رو خیلی پیچیده تر، روابطی که خیلی پیچیده تره، از شکلش هم مشخصه، میاد براتون حالت ترند لاینش رو مشخص میکنه. پس اکسپوننشال ها برای رابطه هایی که خیلی سریع رشد یا کاهش میکنن، یعنی یه افزایش چشمگیری دارن یا یه کاهش چشمگیری دارن که اینجا میتونیم از این مدل ترند لاین استفاده کنیم. پولینومینال ها هم برای روابط خیلی پیچیده تره، یعنی داده هاتون فراز و نشیب خیلی زیادی داره، کاهش هایی که میتونه توی تشخیص روند خیلی سخت باشه و از شکلش هم مشخصه. این روند رو شما میتونید به صورت کلی حتی با پاور هم میتونید کار رو انجام بدیم. 4-5 تا گزینه است، 5 تا گزینه است که میتونید استفاده کنید. ما به صورت کلی از لینیر استفاده میکنیم. میتونیم از پولینومینال هم استفاده بکنید. ما کنید باز هم توی پولینومینال داره ما میگه که ما یک روند صعودی رو داریم. دوباره من ترند لاین رو به صورت خطی قرار میدم. خب از کجا بدونیم که ما این ترند لاینی که داریم میکشیم؟ بچه اجازه بدید من خود پرافیت رو هم اضافه بکنم و یه دوال اکسس هم از این بگیریم. بعدا بچه در موردش کامل توضیح میدم. نگاه کنید، هم سود هم فروش با یک بازه‌ای دارن با همدیگه حرکت میکنن. ما از کجا بدونیم که این خط روندی که ما درست کردیم، این ترندی که ما انداختیم آیا درست هست یا نه؟ شما همیشه به گزینه پی ولیو بچه حواستون باشه. خب بخش اولش داره در مورد فرمول صحبت کنه، آر اسکوئر که خب میزان درصد تغییره که میخواید ببینید. خب توی مبحثش درصد بهتون میده اگه بخواید محاسباتش رو ببینید. البته اینو توی کامل توی
وبسایت خود تبلو کامل در موردش توضیح داده. اما پی ولیو مهمترین چیزه. پی ولیو باید زیر 5% باشه که شما بگید که قابل اعتماد این روند. خب برای من الان این قابل اعتماده. نکته دومی که وجود داره بچه‌ها حجم اطلاعاتتونه. یادتون باشه این الگوریتم‌های داده کاوی روی حجم کم داده ها جواب درستی به شما نخواهد داد. اگر اون حجم اطلاعاتتون کوچیکه قطعا مدل داده‌ای جواب درستی رو بهتون نمیده. پس ما اینجا پی ولیو مهمترین گزینه‌ایه که ما میتونیم بهش تکیه کنیم که این روند ولیدی هست برای ما، قابل اعتمادی هست یا نه. بله قابل اعتماده، چون زیر 5% فرمولش هم که اول براتون نوشته که چجوری این نقاط رو پیدا کرده و ما میتونیم به صورت کلی بگیم که روند فروش و سود توی این شرکت با این اطلاعاتی که وجود داره به صورتی افزایشی هست. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکن.